سلام دکتر شوی عزیز، به مدی مدیکس خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. با ادامه بحثمون که در مورد blood flow to various organs صحبت کرده بودیم، امروز هم بحث ادامه میدیم. در پارت دوم در مورد cerebral circulation ما بحث ما را ادامه میدیم. خب اولین چیزی که ما در موردش صحبت میکنیم او cerebral circulation است. در درس قبلی در مورد coronary circulation ما صحبت کردیم و حالا هم در مورد cerebral circulation صحبت میکنیم، یعنی جریان خون که به طرف دماغ می باشه. خب جریان خون که به طرف دماغ می باشه کنترل از یا توسط لوکال میتابولیک فاکتورها صورت میگیره. توسط چی کنترل بشن؟ controlled by local metabolic factors، یعنی فاکتورهای میتابولیکی که در ساحه تولید میشه اونها در کنترل جریان خون به قسمت دماغ رول دارن. بارو رسپتورها در این هیچ رول ندارن. چی است؟ بارو رسپتور ریفلکسز، عکسات بارو رسپتور که ما در درس‌های قبلی خواندیم بالای از این هیچ افکت نداره، تاثیرات نداره. بالای سریبرال سرکولیشن یا سریبرال فلو تاثیرات نداره. یعنی اگر جریان خون زیاد میشه، کم میشه و بعد از اون توسط بارو رسپتور ریفلکس دوباره پس تنظیم میشه، اینی بارو رسپتور ریفلکس بالای جریان خون دماغ تاثیرات نداره. خب بعد از اون کنترل جریان خون در قسمت در دماغ که صورت میگیره توسط مکانیزم های اوتو رگولیشن، صورت میگیره. یک active hyperemia, active and reactive، یعنی یکی به طور اوتو رگولیشن صورت میگیره. مثلا سویه کربن دی اکساید در انساج بلند رفت، خب اونمو باعث ازی میشه که بعض سبستنس یا وازودایلیتورهایی که در این ساحه هست افراز میشن و بالای اوعیه تاثیر میگذاره، در نتیجه وازودایلیشن میکنه تا جریان خون در این ساحه زیاد شود. دیگه اکتیو هایپرمیا. اکتیو هایپرمیا طوری است که اگر جریان خون در اینجا نیاز باشه که زیاد شود، خب زیاد میشه، یعنی افزایش جریان خون به طور فعال چی میگیم؟ اکتیو هایپرمیا. ریاکتیو هایپرمیا هم به طور عکس العملی افزایش جریان خون به این ساحه ما میگیم ریاکتیو هایپرمیا که در مورد از ما صحبت کرده بودیم. پس تمام این مکانیزم ها میتونن که در این قسمت در سریبرال سرکولیشن واقع شوند. به طور مثال ببینید سویه کربن دی اکساید اگر در انساج دماغ افزایش پیدا کنه، پس در نتیجه افزایش سویه کربن دی اکساید در اینجا نوشته میکنم باعث از این میشه که وازودایلیشن به وجود بیاره. یعنی اوعیه هایی که در این ساحه می باشن، اوعیه ها چی میشن؟ اوعیه ها دایلیت میشن، توسع پیدا میکنن، وازودایلیشن. زمانی که وازودایلیشن شد، وازودایلیشن باعث افزایش بلاد فلو میشه، سریبرال بلاد فلو البته، یعنی جریان خون در دماغ چی میشه؟ افزایش پیدا میکنه. و برعکس کاهش سویه کربن دی اکساید باعث چی میشه؟ وازو کانستراکشن میشه. وازو کانستراکشن یعنی تقبض اوعیه ها را به وجود میاره و تقبض اوعیه ها باعث کاهش بلاد فلو و دماغ میشه. بلاد فلو رو چی میکنه؟ دیکریز میکنه. این بود در مورد سریبرال سرکولیشن. بعد بریم در مورد اسکلیتال مسل صحبت میکنیم. پس حالا در مورد اسکلیتال مسل صحبت میکنیم. اسکلیتال مسل، بلاد فلو را به قسمت اسکلیتال مسل که جریان خون به اسکلیتال مسل توسط چی کنترل میشه؟ کنترل جریان خون بر اسکلیت مسل controlled by توسط چی کنترل میشه؟ هم توسط sympathetic nervous system کنترل میشه و هم توسط local metabolic factors. local metabolic factors توسط اردوی از یا کنترل میشه. ما در مورد local metabolic factor هم صحبت کردیم در ویدیوهای قبلی و بعد اومدیم بالای هومورال کنترل اف بلاد فلو صحبت کردیم. در هومورال کنترل اف بلاد فلو ما در مورد سیمپاتیک نروس سیستم صحبت کردیم که هم در کنترل جریان خون رول داره. پس
اساسا در اسکلیتال مسل که است در حالت رست یا استراحت هم سمپاتیک نرو سیستم اینجا جریان خون کنترل میکنه. یعنی پرایمری رگولاتور یا رگولاتور اساسی تنظیم کننده اساسی از چی است در حالت رست؟ سمپاتیک نرو سیستم است. چون سمپاتیک نرو سیستم که از در قسمت آخذه های برای خود داره در قسمت وین و آرتری که با تنبیه از یا میتونه که وقتی که با آخذه های خود وصل شود میتونه که باعث ازی شود که جریان خون کنترل کنه. ببینید اینی یک دست مثلا در این قسمت ما ترسیم کردیم که اسکلیتال مسئله برای ما شما نشان میده. در عضلات اسکلیتی یکی اینی آرتریول در این ساحه است، یکی آرتریول است و اینی هم از وین، یک وین یا وینیول است. درست است؟ در این ساحه یا دارای آخذه ها می باشن. به این شکل آخذه ها دارن. یک آخذه که اینی است، اینو میگیم الفا، اینیش هم میگیم بیتا. بازم این الفا و این هم بیتا. دارای آخذه ها برای خود هستن. ایناله عصب سمپاتیک زمانی که میاد شما میفهمین که عصب سمپاتیک چی افراز میکنه؟ اپینفرین و نورپینفرین. چی افراز میکنه؟ اپینفرین و نور اپینفرین از نهایات خود خارج میکنه یا افراز میکنه. این اگه آمد با الفا ریسپتور وصل شد یا با بیتا ریسپتور وصل شد، نظر به اونو است که این باعث ویزو کانستراکشن یا ویزو دایلیشن میشه. میتونه که هم با آرتری وصل شود، هم میتونه که بیا با وین وصل شود. درست است؟ خب تو اینجا ما گفتیم که اسکلیتال مسل توسط دو قسم کنترل میشه. یکی است که توسط سمپاتیک نرو سیستم، دیگه توسط لوکال میتابولیک فاکتورز. آمدیم سر سمپاتیک نرو سیستم صحبت کردیم. در سمپاتیک نرو سیستم ببینید در این قسمت یک دونه نیرون ترسیم کردیم. این نیرون از عصب سمپاتیک می باشه و از این چی افراز میشه؟ اپینفرین و نورپینفرین. این قسمت هم دست است. در دست به خاطر از اینکه اسکلیتال مسئله برای ما شما نشان بده، در دست یکی آرتریول است و یکی وین است. در آرتریول و وین به طور عادی در یا آخذه های موجود است که میگیم الفا و بیتا که یا مختص به عصب سمپاتیک می باشن. اینا در این قسمت ببینین آمد اپینفرین و نورپینفرین با الفا و یا هم بیتا، یا الفا یا بیتا امرای از یا وصل شد، بالاخره تاثیرات خود بالای عضلات اسکلیتی میگذاره که نال جریان خونشان کم کنه یا زیاد کنه. البته آخذه های الفا و بیتا در قسمت آرتریول نسبتا بیشتر است نسبت به وین ها. در اون قسمت نسبت بیشتر می باشه به خاطر از عصب سمپاتیک تاثیرات قوی بر بالای آرتریول داره نسبت به وین ها. پس اگر عصب سمپاتیک آمد الفا ریسپتور تنبیه کرد، باعث از این میشه که ویزو کانستراکشن وجود بره. اگر الفا ما در قسمت نشته میکنم، اگر بالای الفا تاثیر کرد باعث ویزو کانستراکشن میشه. یعنی اگر اموی پینفرین نورپینفرین آمد بالای الفا ریسپتور وصل شد چی کار میشه؟ ویزو کانستراکشن میشه. در حالت عادی زمانی که ما فعالیت را انجام نمیدیم، در این حالت که اکثرا اویه هایی که در قسمت اسکلیتال مسل است و کانستراکت است، ویزو کانستراکشن در یا واقع میشه. و اگر زمانی که شما تمرین میکنید، در هنگام تمرین هنگامی که دیماند اکسیژن بلند میره در انساج در قسمت عضلات اسکلیتیتان، باعث از این میشه که ویزو دایلیشن وجود بیاید. یعنی اویا چی میشه؟ دایلیت میشه، توسط پیدا میکنه به خاطر از اینکه جریان خون به عضله اسکلیتی ما زیاد شود و اکسیژنی که نیاز است، مواد غذایی که نیاز است او را به این قسمت برسونه. و بعد از اون لوکال میتابولیک فاکتورها می باشه که لوکال میتابولیک فاکتورها عبارت از کربن دی اکساید، پتاسیم، ادینوزین، لکتیت، اینیا که هستن لوکال میتابولیک فاکتورها هستن. یعنی در ساحت تولید میشن و باعث از این میشن که ویزو دایلیشن به وجود بیارن تا اینکه جریان خون به انساج کنترل کنن یا جریان خون به قسمت عضله اسکلیتی ما کنترل کنن. ایناله در عضلات اسکلیتی هم اوتو رگولیشن واقع شده میتونه، هم اکتیو هایپرمیا، هم ریاکتیو هایپرمیا. هم اوتو رگولیشن یکی خود اوتو رگولیشن هم میتونن انجام بدن. یکا دوم میتونن که یا اکتیو هایپرمیا هم
انجام بدن. یعنی زمانی که شما تمرین میکنین، در هنگام تمرین اکسیژن دیماند عضلات بلند میره. اکسیژن دیماندشان که بلند رفت باعث از این میشه که جریان خون به اوج افزایش پیدا کنه، یعنی وزودایلیشن شوه و جریان خون افزایش پیدا کنه. اینو میگیم اکتیو هایپرمیا. در اینجا اکتیو هایپرمیا واقع شده میتونه و بعد از او ریاکتیو هایپرمیا هم واقع شده میتونه. در اینجا ریاکتیو هایپرمیا زمانی که تمرین انجام میدین، در وقت بعضی از عضلات کامپرس میشه، هم تحت فشار. بعضی از وریدها میبخشین، وریدها و اویه ها که هستن در کل یا تحت فشار قرار میگیرن. وقتی که تحت فشار قرار میگیرن باعث این میشه که برای یک چند ثانیه که هست جریان خون به مساحه مسدود میشه. جریان خون که مسدود شد، بعد از او دوباره وقتی که شریان یا همو وریدی که از او باز شد، باعث از این میشه که وزودایلیشن شوه و مقدار زیاد خون به طرف امو انساج باز بگرده که میگیم ریاکتیو هایپرمیا. که بعد از اینکه از خاطر تقلص عضلات بالای شریان یا بالای وریدها فشار آمده بود، از خاطر از او جریان خون کم شده بود و بعد از اینکه اون فشار دور شد، دوباره پس جریان خون افزایش پیدا کرد و رو میگیم ریاکتیو هایپرمیا یا افزایش جریان خون عکس العملی. و آخر هم میایم در مورد سکن صحبت میکنیم. آخرین چیزی که صحبت میکنیم او سکن است. سکن یا جلد. جلد که از توسط عصب سمپاتیک اینرویت شده یا تعصیب شده. عصب سمپاتیک نروس سیستم چی کرده؟ تعصیب کرده. اساسی ترین وظیفه عصب سمپاتیک در اینجایی است که تعصیب کرده که در تمپریچر رگولیشن رول داره. پس در اینجا در چی رول داره؟ در تمپریچر رگولیشن رول داره یا در تنظیم درجه حرارت رول داره. ببینید در این قسمت ما یک مقطع از جلد ترسیم کردیم. در اینجا اویه ها موجود است. اینی که برنگ سبز رنگ است، این عصب سمپاتیک است. در اینجا اصلا این عصب سمپاتیک است که شعباتش آمده در این قسمت و اینی اویه هایی که در اینجا می باشه یا را تعصیب کرده. ببینید عصب سمپاتیک وقتی که بالای از یاد تاثیر میگذاره، در هنگامی که هوا سرد باشه، تمپریچر کم باشه، باعث از این میشه که یا وزو کانستراکشن نکنن، چون از این طریق هیت یا حرارت از این طریق نتونه ضایع شوه. ولی در حالتی که تمپریچر افزایش پیدا میکنه، یعنی افزایش تمپریچر میتونه باعث از این شوه که در اینجا چی شوه؟ وزو دایلیشن شوه. افزایش تمپریچر باعث وزو دایلیشن میشه. وزو دایلیشن شد، اینال مقدار اضافی از حرارت که است از این طریق میتونه ضایع شود، به شکل عرق میتونه که ضایع شود. پس وظیفه اساسی کوتانیوس سمپاتیک انرویشن چی است؟ در تمپریچر رگولیشن رول داره، در تنظیم درجه حرارت رول داره. عصب سمپاتیکی که اویه هایی که در قسمت اسکن یا جلد ما در این طبقه که موجود است، در اینجا وظیفش امی است که تمپریچر را رگولیت میکنه. دکتر سیبای عزیز، این بود بحث امروز ما. خدا کنه که شما از یک چیز را مخته باشین و با داشته های طبی شما افزوده باشد. تا بعد، خداوند یار و مددگارتون.